بسم الله الرحمن الرحیم. میریم به طرف logical operators. میگه the logical operators are used primarily in the expression evolution to make a decision. ما شما وقتی که میریم از logical operator استفاده میکنیم به خاطر از است که مثلا یکی داریم and or not. در اینجا ما شما بر اساس یک منطق کار میکنیم. میگیم اگر both expression are true، اگر هر دو اکسپرشن ها درست باشد then the condition will be true. پس condition چی شد در اینجا؟ درسته جواب. اگر A and B are the two expression، A true هست B هم true باشد، در نتیجه باز چی باید نشان بده؟ true. مثل از این میمانه که ما و شما چی میگیم در قسمت؟ ما و شما یک گپی میگیم در اینجا که میگیم مثلا در این قسمت ما و شما چی میگیم؟ میگیم که x که است مساوی بر چند است؟ 2. y همچنان ما و شما میگیم مساوی بر چند است؟ 2. پس ما و شما یک چیز میگیم اگر x مساوی بر 2 باشد و y هم مساوی بر 2 باشد پس بگو که جواب درست است. یعنی تک شرط ما و شما دادیم که x هم باید 2 باشد y هم باید 2 باشد. اون وقت باز بگو که نتیجه چی است؟ true. پس در این صورت میبینه که x میبینه که 2 است میگه آ، y را میبینه 2 است میگه آ، پس جواب چی بده؟ true. اگر x مثلا 2 نباشد، x مثلا فرض کن در اینجا چند شد؟ 3. پس در اینجا میبینه که x میگه مساوی بر 3 است و y مساوی بر 2 است. ولی ما شما چی استفاده میکنیم؟ و سیستم. پس در این صورت مثلا میگه نه هر دوش مساوی نیستن، پس چی گرفتیم اینجا؟ فالس میگیره. مثل ایت یک چیزی ما شما میگیم در قسمت. یا ایت یک گپ میگیم فرض کنید شما میخواین فوتبال بازی کنین ولی شرطتون چی هستن؟ انجینیر شرط میمانه در قسمت که اگر زیارمل و مثلا که و تمیم باشه. پس انجینیر چی گفت؟ اگر زیارمل و تمیم باشه ما بازی میکنم. یعنی دیگران میگه باشه نباشه برش فرق نمیکنه. ولی اینی دو نفر اگر یکی از آن نبود او دیگه بازی نمیکنه. چرا او چی آورد؟ و در اینجا استفاده کرد. پس و کی شد؟ پس چی شد؟ هم زیارمل و هم چی باشد؟ تمیم باشد در اینجا. یعنی این واردو چیستن؟ جگری دوستش هست نه؟ پس اگر یکی از یام غیر حاضر باشه درست یعنی این دیگه بازی نمیکنه. پس در اینجا به خاطر که یک اند آمده اند میگه هر دو شرط باید در اینجا صدق کنه. در غیر صورت ما براتون باز فالس نشان میده. اینجا استاد از true false صحیح غلط مطلب است، زیر و خو مطلب نیست. نه دیگه در اینجا داریم or if میگه one of the expressions is true then the condition will be true. If a and b are the two expressions a true b false a or b true. در اینجا وقتی که ما شما از or استفاده میکنیم مثل از این میمونه که انجینیر چی میگه؟ میگه یا تمیم یا زیارمل. پس در اینجا چی با وجود آورد؟ یا با وجود آورد. پس انجینیر چی گفت؟ میگه این از دو تا یکیش اگر باشه ما میرم در میدان کلیتون در بازی، در غیر از اون نه. یعنی اگر نه تمیم باشه در اینجا نه زیارمل باشه وقت نمیره، ولی اگر یکی از آن پرزنت باشد بازی میشه. اما در قسمتی که ما شما از علامه اند استفاده میکنیم اون وقت چی هستن؟ وقت میگه باید هر دوش باید پرزنت باشه. اما وقتی که از اور استفاده میکنیم باز میگیم یا. مثل که شما چی میگن وقتی که قرضدار که باشین پیش قرضدار چی میگن؟ میگن که خیر است. میگه امو کلش هیچ نتی، میگه یا امو 10,000 شبتی یا امو 5,000 شبتی یا امو خیر امو 2,000 شبتی در اینجا. پس یا که در رایسی نه. اما اگر شک باشه چی میگه؟ 10,000 و 20,000 تا سوار باید پیدا کنی. اینه مجموع چند شد؟ 30,000. یا برزو چی میگه؟ میگه یا 30,000 پیدا کن یا 10,000 و 20,000 پیدا کن تا صبح. نفر باز اگر ریاضی بلد باشه باز میفهمه که جانش خورده. نه غیر از میگه بر صحیح. خب میریم به طرف نوت. If an expression A is true then not A will be false and vice versa. میریم به طرف membership operators. دو رو خوش ما فهمیدین صحیح سن؟ Python membership operators are used to check the membership of value inside a Python data structure.
If the value is present in the data structure, then the resulting value is true, otherwise it returns false. شما دیتا استراکچر رو خواندین یک چند چیزایش از دیتا استراکچر خواند. میگه پایتون ممبرشیپ اپراتورها استفاده می شود برای چک نمودن ممبرشیپ قیمتی که داخل یک دیتا استراکچر از پایتون ما شما استفاده میکنیم. اگر ویلیو موجوده در داخل دیتا استراکچر باشد دن جواب کسانی چی است؟ true. در غیر زبان چی هستن؟ false. in و not in. in چی است؟ it is evaluated to be true if the first operand is found in the second operand. مثلا داخل لیست یا توپال یا دیکشنری. پس جواب چی هستن؟ true. اگر آپرند اول پیدا شود داخل آپرند دومی. پس جواب چی میگن؟ true هستن. و وقتی که شما چی استفاده کنید؟ in. اگر ما بگیم not in میگه it is evaluated to be true if the first operand is not found in the second operand. list توپال or دیکشنری. شما لیست هم خواندین، توپال هم خواندین و دیکشنری رو خواندین. درست است؟ این امنا اصلا شامل دیتا استراکچر است. پس میبینه که اپرند اول داخل یک لیست اگر کار کردن داخل دومش رو چک میکنه. اگر قیمت اولی در دوم پیدا شد پس چی میگه؟ جواب true. میگه که در صورت این استفاده کنین. اگر not این استفاده کنین اپرند اولی رو با دومی میبینه. اگر جواب پیدا شد باز برای شما چی میگه؟ A first operand not found. True. اگر پیدا شد باز چی میگن؟ false. ولی اگر پیدا نشد جوابش باز چی میگن براتون؟ true هست. در صورتی که not in استفاده کنید شما فقط میبینید که مثلا این اپرند اولی سه یا اپرند دومی سن آیا قیمت از دی پیدا میشه یا نه؟ اگر پیدا نشد جوابش چی میگه براتون؟ true. نه در not in باز true نشان میده براتون. اگر پیدا کرد باز براتون false نشان میده. For securing your network, join ACDI Afghanistan Cyber Defense Intelligence.